من بسیار از تو کشیده گرفتم زندگی. من نمیدونم چی کنم. من یه بچه دارم. آنجام در اونجا خوبم. من در اینجا خوبم. او را بعدی به هوش آمدن کسی نمیشناخت. نه اکا نه دادن نه تقوی یکو کس نگه نمیگه درمانه وی نمیکنم. ای خشو تبار ای کسالی من میگرزه. سفینه بوری گرانی روزگار را بر دوش دارد. این مادر زار و گریان 8 ماه در حالت کامه قرار داشت. اطرافیان هیچ باوری نداشتند که خداوند سلامتی زیبانیسا را برقرار می نماید و دیدار او را و عزیزانش دوباره میسر می گرداند. با دو و تاز دختران و جست و تلاش نزدیکانش زیبانیسا بالاخره به خود آمد. او را بعدی به هوش آمدن کسی نمی شناخت، زیرا 8 ماهی جانگداز او را به پوست و استخوان تبدیل داده بود. ولی دختران سلامتیش را وزنین بها داده تاکید داشتند که 8 کیلوگرم وزن دارد و عصب‌هایش نهایت خراب بوده نیاز به طبابتی دراز مدت دارد. پس آن مویسری زیبانیسا را تراشته او را در بیمارخانه کسالی‌های رو بخواباندند. همین طور در بدر بیمارخانه ها دویدن و ماه‌های طولانی به حرکت روی جاگه بیماری خواب رفتن خاله زیبانیسا را از پای روان محروم ساخت. من قسیما زیبا از شهری بردار. من دوشنبه کار میکردم. یه روز ای کار آمدم ساگ درون خیز گیری. بعد میخیزم میگن 8 ماشید که تو در جاگه خوابی نه نون میخوری نه آب. مرا به تمومی بالنیسا گرفتن بردن. بالنیسا گفتن دیلش تیز کار میکنن. وقتی که من بعد 8 ماه دیدم من گفتم که من همی آدم مرا گرفتن بالنیسه وحدت بردن جای دیر بردن. 10 روز خواب کردن. بچه من گفتن که حوضی چشمات از سر میزنه میبروید تو زوب داری. با گرفتن بالنیسه استقلال بردن. در بالنیسه استقلال گفتن اپراسیون میکنه. با وعدت آوردن. بالنیسه بینال بردن. بالنیسه بینال گفت که دیوان نشیده دیوان خونه برایش با مرا گرفتن دیوان خونه بردن. بعد از دیوان خونه سر متروشیدن و گفتن در میچه خواه میری. من گفتم من دیوانا نیستم. مرا سرم در میکنه و اوچه هم گفت من دختر من در اینجا نمیمونم. من دختر من بگیرم میبرم. من مرا گرفتن آوردن تمام ملاقی را کردن دختری را کردن. مسئول نشیدم. با بالنیسه این افتیانی بردن. در بالنیسه گفتن که کسلی را گرد. با گرفتن قربالا بردن. من با قربالا گفت که کسلی رگ نیسته. ای را گفت هوچ کده ای طرف و طرف برده گویک شب رو ورده. با بالنیسه مچیتان بردن خون کردن. 4 ماه پوند در بالنیسه مچیتان گیپس ده بود. گفتن که همه قپل بیار 25,000 بیار ما پایت را آهن میمانه. خدایش کرم محتاج منتظر خونی اکو دادر نکنه. همی یه دخترچه دارم. همی دخترچه همه را بانی میکنه. او چه ما بانی میکنه. ما روزا چشم برای هم که ای دختر مکتب میویم ما را یه پیاله چای میکنه میتیه. شوهرم نبود. یا پیداشید با گوشید برو رفت. دیگه ما را نگاه میکنه. هم دخترم 6 ماه بود که برو ما برو رفت. دیگه من شوهر ندارم. 14 سالش من نخواه دیدم نخواه. ما نگاه میکنیم که که پنسه و چه میشه باید 4 گیریم یا بقلشکر روغن گیریم زندگی مونا پیش بری. دخترم گو مکتب میره گو نمیره و من معلمای مکتب گفتم بیای من ببینیم بچه او حالم. شما چند وقت شد همه خیلی شد؟ من 1 سال و 8 ماه شد که همه خیلم. همه پام راسته خرد نمیشه. پام ایگویک برو اومده میگه جوش نمیگیره. برای اول میگه آهن میمونه پادر. با میگه تو رنگ پیشینه میگه راه میگردی. بچه ها خواهش میکنم که من شوهر دارم نه بچه دارم من یاردم کنم.
سفینه 14 ساله با وجود هنوز کودک بودنش دو بیماری از پای روان محروم بوده رو تک و تنها پرستاری می نماید. همسالان او در ایام بیغش نوروزی اگر مشغول بازی و درسخوانی باشند، سفینه باری گران روزگار را بر دوش دارد. خوراک میپزد، دست آب میگیرد، ساعت به ساعت لباس مادر و بیبیش را میشوید، روبوچی میکند، هیزم شکسته هوای خانه را گرم میکند. او شب شدن روز را نفهمیده میماند. من بسیار از تو گشیدگیم در زندگی. برای من میگون که بچه های نصیر خدا نگاه باشه و اونجا هم در اونجا خوبم، من در اینجا خوبم. یک کودک ما را نگاه میکنه، یک کودک نشم خوبم روز. من نمیدونم چی کنم. من یه بچه دارم، یه دبالای سرم شوهر دارم. آخه برای من مثل و گریه میکنم، میخونم و رسیه غریب رکی رسیه غریب بیمار شدم. مثلا نیفتم طبیب کو اکای کو دادر کو خیشی خریب بیگانه را دیدگاه مرده غریب. نمیدونم بچه ها در شما مکه و دادر ها شما التماس میکنم یا سماع سماع پرده مخمل چینی کنم بخیزیم در بالای سری دخترم و با های خونه برارم با پا و دستی خودم. چی بگم در خونه زیغ میکشم بعد میخونم من بیرونم نبینم. و یک سال 8 ماهی در دری خانه و پوش خوام. من نیترم میگردم پشتای من شیگوم شدن. آما برچه آما بردی سگو منو میدونن. من کشیدم در مادر رو بیتنه میشید آقی. مادری مادمی 78 در غلطی در روی من خبرگیری روی روی من غلطی خوزی خونشی کرد میگیره مادر و بردیسه میبره میگم دیگه نمیشه و پیشیدن. یا خواه چه درون درسیه در شهری خبر بچه 3 ساله داشت در تاجیکستان گل بزن رسیه بور بچهش گل نمیزنه توز بچه سفیم همه بچه چه پیسه میگیره پیسه چه من در روی میگیره که پنجویه دارو طبیعی مورا هیچ کنی گفت نمیکنه. نه اکن نه دادن نه تقوی یکو کس نگه نمیگه درمانه وی نمیکنه. من میگم من بخیزم با پای خودم بودم یا جده کار کنم. من همه هنره دستم میایم. من خودم صاحب کار بودم. من تمامی آدم میبردم صاحب کار میکردم. این روز محتاج منتظر شدم. در پیشتکی خانمان بند میریزه ای خیش و تبار ای کسلی من میگرزه ای خیش و تبار استخانم میسوزه ای بدی مردنم آبی دیده تو نریزه. همه برنیسه در خواب رفتم فقط گیریه میکردم میگفتم چون منو یک کس لچینی نمیکنم. برنیسه بچه جاندم خونه شید مگه برنیسه با برنیسه کردم در مرا برنیسه بچه تو خوابم در مرا برنیسه بچه تو با من خونه شده غم در دیل کنم و نوری پرزونه شده. پروردگار کریم بچه ها رو اهل تفریح کنه، اهل زندگی کنه، اون فرزندوشون رو درست کنه، خداشون سال رفتن سلام خیرایی کردگی هاشون به درگاهشون قبول شد. پروردگار بچم همه وقت شما هم در بلای خلق سر بلند باشه. خدا نگهبان داشته باشه. برای کارته کشویشی کارته بسم الله الله اکبر. اطمینان کامل داریم که تماشاگران سامانه آیله مثل هر وقت نسبت سلامتی بینوای و بیچاره بی‌طرف نمانده
دست سخای خود را سوی این مادری در بستر بیماری محکوب گشته دراز می نمایند.